حالا ما در مرز تاجیکستان و قرقیزستان قرار داریم. با وجود اونه که دیروز سران دو کشور سازشنامه آتش بس را به امضا رسانیدند، اما از اولین ها شده تیرپرانه از جانب مرزبانان قرقیز بر جانب تاجیکستان به عمل آمد. اما چنانه که ما میدانیم جانب قرقیز همیشه کوشش میکند با بهانه به ملت ما، به آرامی ملت ما خللدار وارد کند، ولی جوانمردان کشور هستند که امروز منطقه ما تنج و آرامی است. دیروز هجوم خوب تعینات مخصوص این کشور به جانب مرزبانان ما حمله کردند، همچنین از طیاره‌های بی سرنشین به جانب اهالی آسایشته خوب تیر خالی کردند که ما از منطقه هایی که خوفناک است و منطقه هایی که آسایشته و مردم ضرر دیدن به شما حالا معلومات مفصل پیشنهاد میکنیم. پس از بازدید از منطقه های مرزی، گروه کار شعبه اطلاعاتی از خانه های استقامت نزد سرحد جمهوری قرقیزستان بازدید نمودیم. در حادثه های مرزی اسفره و بادکن سرحدبانان قرقیزستان سوی مردم آسایشته تیر کشیده منزل های استقامت اهالی تاجیکستان را آتش زدند. در این حالت سرحدبانان تاجیک مرز را نه تنها زیر نظارت گرفتند، اینچنین به اهالی آسایشته منطقه مرزی قرقیزستان ضرر و خلل نرسانیدند. در نوار دیده ایستاده که مردم مرزی قرقیزستان زندگی آسایشته خود را برده ایستادند. اگرچه در چند کیلومتر دورتر از این جماعت موضع اوچی خلچه روزی گذشته بعد نصف روزه سرحدبانان قرقیز نسبت اهالی آسایشته تاجیکستان با واسطه تیر و توپ و طیاره‌های بی سرنشین هجوم ناگهانی کردند. به گفته خود افسران و سربازان تاجیکستانی در مرز جماعت خسته‌ورز به سوی اهالی و خانه‌های استقامت قرقیزها تیر نکشادند، ولی هجوم نامردانه نظامیان قرقیز سبب تلفات زخم برداشتن از جانب اهالی آسایشته تاجیکستان گردید. دین تقریبا ساعت‌های 7:30 سحر بود. همینجا مسئله هم تمیز اون چیزی گمبر شده است. خیلی اینجا نانوشته که میشتگی حالت بود، اون مومنتی نانوشته بود. همین مایانده موبایلنده همسایه‌ام در آمده بودن، اینجا همسایه‌ام زنکاتوی داشتگی چاکنیم. هم حالتانده یک ابر خود به خود اینجا ترکیش شد، ترکیشی بیالو توپالانگی سفید. همه حیران شدیم چیکار. یک محل من همینجا غلطیده شد، همه جا اسکال که همین من می‌آزی درگاهی که ما ایستادیم همینجا 4 نفر مادر کلان ما، اما یک بچه زنش، 2 فرزندش، یک پسر و یک دخترش، همشون زخمین. بعد من ایستی دیوالنده خالی همین خاندان ما، ساور خالما و یا به فکرم جا به جا جان دادن یا بالنیسا رفته جان دادن، همین جنده همین حالت شد. اینجا بنا ما طرف قرقیزستان وای رسو پایینم ممکن 4 کیلومتر باشیم، ممکن 6 کیلومتر باشیم، من اینقدر نمیدونم. من خود به خود آمده همینجا غلطیده. همین حادثه متوجه شده یک زمان و یا من بعدی این ماه رسو شخص ببرم نشان داده بود. خاله به کلانم مادر کلان ما انچه کلان سالی است، گیده تا 80 برفتگی ایستادگی هم من اینجا ایستادگی بیام. من گیده تا 2 متر تقریبا 2 متر به ایستادگی بودگی زنی که خالی که باندگی کردن. دیگر رو هم اونجا ایستادگی بودگی همین ماشین منی سوتما چه یک محافظ بون شده که واها خیلی حاضر به رانیماسیونده ساسیانشون واز بین حالتشون واز بین خودم میگم دیگه هیچی نه. یعنی که همون 4 نفری که زخم داشتن حالتشون واز بین. ها حالتشون واز بین. ها یک تا همشون هوشیار داشتن. خدا شکر هم بیمارخانه مرکزی ناحیه باباجان فروخنده. اکسترن گیران رفته همونجا. اپراسیون ها 4شون اپراسیون شدن. همین واقعی من خلاص آهنوی گفتگی ندانم میکنم. خیلی اسمش خدا میرنی جیتیلا اینجا این مرز نه اینجا کوچی کلان نه اینجا یگان объект не اینجا خانه شخصی که ما زندگی میکنیم. Вот представьте, вот от Киргизии до этого дома 3 километра, они ближе были к нам. Вот мы все позавтракали здесь. А еще сначала они начали стрелять. Утром было это. Это где-то время 6 часов начали они. Слышно было, как хлопают. Вот у нас сейчас 2 пострадавшие. Пожилой вот здесь сидела, у нее ноги убрали, голову убрали.
Еще один, ее дочь тоже в реанимации сейчас в больнице. В тяжелом состоянии. Говорят, вот первые таджики были. Мы сами слышали, оттуда влетели. Еще наши вот соседи в магазине тоже такое случай было. Мы все дети даже не представляли, чтобы война была. Если они начали бы таджики, они нас эвакуировали бы. Мы все дети мои, вот отсюда до школы 500 метров. Они были в школе, мы бегали в школу, чтобы дети забрать и подальше оставить дети. Это не же по-человечески. Не туда, вот отсюда вылетело, вот сюда ударился. Я сам лично в пакетах брал осколки, минометом ударили они. Вот я брал и в пакет положил и отдал нашим ребятам. حادثه که من خیلی بود که یک بار همسایه تویده شده بودم پیش نوای خانومه هم برام سلام علیک کردم بعد هم دروازه رو هم وای کرد ترک شد 3 نفر آدم و زمین خور رفتیم ماشین بی پیستاندیم کالشون کفته آسیب دید بودن آسیبی سخت تلاقی و آدمو ترس پیدا کردن اما آدمو گریختن سونی با دوست دیگه محلهای با کردن به خبر بودیم و آرومونه گشت بودیم ما نمیدونیم که یگان خیلی جنگ میشه دیگه یا بوره نو یا بوره حمله کردن قرغزا و میخوان جو اندور ایستاده نمایش چی میگم سینه‌زار پیستاندن همه خیر این محله قینطریق ناحیه باباجان غفوروف میباشد. در همین موضع علاقه 3 گلوله از هواپیماهای بی سرنشین ضربه شده است. در این حادثه یک نفر دختره که 7-8 ساله نیز به هلاکت رسیده است. یوسف یلداش و صاحب همین خانه تقریبا ساعت 8 9 همه نیبرای همین خانه اون کرده داشته اشته بودیم که من این حادثه شد من نیم ویش سونه همیشه گرام ما دیگه جا گرام براه بودیم امروز با اون دیم سر بالاها کن سر شده بود وای اندازه وای خیلی اینجا شد بعدی 15 تا داری کوچه زد و پیش ترانسفورماتور بود خیریت شکی نبود همه منی داری کوچنده 30 کس توی بود بعد این حادثه سال دورتر بزد شکی وزیریش نیاکو هم حالی ما نه بخواد من این کریشیو ویو شکی زرال دیدگیش نه من کریشیو زده یه سو برون برد من پایین تری ما 20 متر انده مرده های و اول همون جو زد سونه اینجا بعد اینجا سونه کوچو زد سیت کنو بکن ساکنان منطقه مذکور میگویند که پس از معتدل گردیدن وضع به خانه‌های خود برگشتند زیرا با شنیدن صدای تیر و تفنگ ساکنان برخی از منطقه‌های موضع خسته‌ورز ناحیه باباجان غفوروف خانه‌های خود را ترک نموده به جایهای بیخف کوچیده بودند. حالا وضع در مرز تاجیکستان و قرقیزستان آرام بوده سربازان و افسران به قسم‌های نظامی خود رهسپار شدند ولی نظارت سرحد از جانب خود این نهاد در منطقه‌ها زیر نظارت جدی قرار دارد. گزارش سید مختار سیدانور نعیم جان ایوبوف از ناحیه باباجان غفوروف برای برنامه اطلاعاتی خبر.